هیچ پسی چون که آمدی و مهمانی در این دنیای امروز می‌بینم نزدان من فحش و فاحشه امروز دنیا را گرفت. این به شرمی ها، این به حیایی ها امروز این چی در انشاءالله سایدهای اینترنتی ما مشاهده میکنیم که دختری مسلمان سبحان الله با حجاب دارد صدقه حجاب شود، با چی گپ و چی فاحشگی چی زبانی بدگمانی امروز در دنیا انشاءالله خدا خودش پرتافته است. خدا نگه دارد. الحیا من الایمان. دخترای انشاءالله مسلمان حجاب داریم و خدا خیر انشاءالله. نگوتش بیدل که در این دنیای فحش و فانی و شیطانی امروز تمام انشاءالله فند و فانی و شیطانی مکن هیچ پستی چون که آمدی و مهمانی. هرگز تو پس نشو میگه دائم سربلند باش که تو امروز چی هستی؟ مهمان هستی. الحمدلله انشاءالله خدا خیر همه ما شما مهمانیم، بلکه یک ساعت بعد یک دقیقه بعد جنازه من میشنویم. همه ما شما مهمانیم چون که اجل همیشه در پسی ما و شما است. امروز از سحر است ما و شما رو میبرد، خواهی نخواهی کشاله کرده میبرد، خواهی نخواهی انشاءالله خدا خیر. یک با یک قصهش خوندم با تقریبا 300 زیاد چلا دارد، هیچ خیر نمیکند، خیر جمع میکند یک روز میشینه حساب کتاب میکند که همین قدر پول داشتم. ناگه میگه یک جوان میآید پیشش، میگه مدام میشناسی؟ میگه نمیشناسم، من عزرائیل هستم. میگه وای برادر، میگه ما در غفلت موندیم تو این خدر پول جمع کردم، مال همین پولاتی هم نی دادن پولم فرصت نیست که ما نگه یک نصیحت کنم یک آن کاری کنم نه. هر لحظه این دقیقه ها از یعنی عمری تو است. در همونجا میگه جان به حق تسلیم کرد. گفتی شاعر مال زن فرزن همه دشمن بود بر جانی من، توشه من همراهی من ایمانی من. این مال زن اگر صدقات نکنی، خیر نکنی، زکات ندی، کم بغل و بیچاره و بینوا را پرستش نکنی، بلای جون میشه خدا خیر انشاءالله پگر روز قیامت. خدا سوره توبه میگه سیز بلا یکنیز الذهب والفضة ولا ينفقونه في سبیل الله فبشرهم بعذاب علیم. جمع میکنن طلا و تنگا و نقره و کمش و دلار و پلو، لیکن در راه الله خیر نمیکنن، بس بشارتی به عذابی درناک شبته میگه الله سبحانه و تعالی. امروز موضوع ما 7 چیزی که روشنایی قبر است صحبت میکنیم عزیزان من. 7 چیز از روشنایی قبر بود است. خواهیم که اگر قبر ما مثل همین روشن باشد، همچی یک لمپشکه 500 داشته باشد، همچی یک انشاءالله فاتشکه داشته باشد، لیکن نه لمپشکه دارد نه فاتشکه دارد، در از هیچی ندارد. قبر خیلی موی هم نمیمونند یک دگره که نفس کشید تون خاک باورد میزنن، لیکن این کاری که میکنی انشاءالله خدا خواهد چی میشد؟ این عمل ها همون چی میشده است؟ چراغی گوری ما و شما میشده است. یکم در کتاب تنبیه الغافلین این چیز آوردگی است. اگر میگه روشنایی قبر 7 چیز است، اگر کسی که به این میگه 7 چیز مداومت کند انشاءالله خدا خواهد قبر او چی می شود؟ پر نور، قبر او روشن می شود. یکم با اخلاص تمام الله سبحانه و تعالی را عبادت کند، یعنی با عشق با محبت خدا را عبادت کند. وقتی که احسان حضرت جبرائیل پیغمبر پرسیدند که ما احسان یا رسول الله، گفتن ان تعبد الله کانک تراه فان لکم تراه فانه یراک. چون خدا را عبادت کنی گویا که خدا را میبینی. اگر خدا را میبینی خدا تو را میبیند. همین عقیده داشته باش که ما پیش کی ایستادیم؟ پیش پادشاه نه، پیش وزیر نه، پیش پرکرار نه، پیش سود نه، پیش کی؟ آفریدگار. از همه دنیا مخلوقات بهترین کی است؟ الله سبحانه و تعالی است. میگه کسی که با اخلاص تمام عبادت کند و چی کاری که میکند برای رضای هوای کند. عزیزان من
چیزی که خدا خواهد لله نباشد و عبادت قبول نمی شود. چی خیر میکنی، چی احسان میکنی، چی صدقات میکنی، چی انشاءالله خدا خواهد توی میکنی، چی ملکه ها میکنی، فقط یگانه چی باشد؟ مقصد رضای الله سبحانه و تعالی باشد. کار کنیم که الله راضی شود. عزیزان من گر شود مولا از تو راضی، با تو یان است استقبال ماضی. اگر میگه خدا از تو راضی شود، امروزم پگه در قبرم روز قیامتم، البته الله سبحانه و تعالی دستگیری من شما بشود. خدا خواهد من خدا در قرار میگه استعیذ بالله و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. سخنی پروردگارش میگد که در کتب آسمانی امر نمود که مگر که عبادت کنن خدا را خالص پرستش رو کنن که او دینی او حنیف است. عزیزان من پرستش خدا را که خدا قد انشاءالله خاصتا طاعت عبادت برای خودش کن. چی عملی که میکنی برای مخلوق میکنی، برای مخلوق کنی اجر ندارد، مکافات ندارد، الله سبحانه و تعالی قبولش نمیکنند. عزیزان من دوم چیزی که روز قیامت در قبر چراغ ما شما میشنه است، این رازگی پدر و مادر بوده است. نیکی که کردن با پدر و مادر. حتی صحابی که گفتند اگر او وفاتی نباشن با دعا و فاتحه هم یادآور نماید. اگر مبادا از دنیا گذشته باشن در نماز زکات انشاءالله دعا، حتی در درون نماز یعنی پدر و مادر دعا کردنش انشاءالله جاری شدگی است. همین اللهم اغفر لی میخونید، همین اللهم اغفر لی معناش خداوند اول من مغفرت کن، مغفر لی ولی والدیه، پدر و مادر اول خودت میپرسید پیش الله مغفر لی من مغفرت کن ولی والدیه و پدر و مادر من مغفرت. ببینید در انشاءالله خدا خواهد نماز ما اسلام عزیز پیغمبر نازنین یا که مسجد امام اعظم رحمت الله در درون نماز گونه پدر مادر پرستید. تصور کن من برای شما چی کویل می‌آورم. یک زن میگه فرزند به دنیا آورد و فرزند میگه روز کوچه میبرمد بازی میکرد. وقتی که بازی میکرد میگه مادرش میگه یک چشم نداشت. بچه ها تنش میدونن که ای بجوان مادرت یک چشم ندارد، مادرت بیزه بس. جوان میگه دویده می آمد خانه، مادرش در آغوش میگیرید مادر جان برای تو چشمی تو مثل دیگر مادرها پره نیست، یک چشمت نیست. دیگر مادر در آغوش میگرفتشو آبی دیده میکرد نمیگفتش، یکم گپش نمیزد. میگه روزی میگه فرزند کلان شد. عزیزان من آهسته آهسته مکتب ختم کرد و به دانشکده رفت و در دانشکده 5 سال خوند و ختم کرد. از همون شهر خاندان شد، لیکن مادرش خبر نگرفت. مادرش هرگز سراغ هم نکرد. از چشمی کوری مادرش این بدبخت حذر کرد. روز میگه مادر پیر شد، آهسته آهسته میگه بعد کافتکا کرد. او لحظه ها تلفن نبود که گوشه تلفنش گیرد و بچه هم تو در جایی این تلفن به نزدیک ها پیدا شد. میگه آهسته آهسته که شهری تاشکند رفت و اصطلاح امروزه گویمش شهری تاشکند رفت. میگه سراغ میگه همون خانه بچه‌ش یافت، دروازه‌ش میگه تق تق کرد. میگه یک عروسی دختری زیبا شهری بور مد، از عقیبش میگه 3 تا با کودک اومد. میگه کمپیر با دیدن گفتن این کور از کجا آمده است. با بیچاره را فرزندکاش که این گدا است، این تلبنده است و ها کذا بیچاره را مذمتش کردن. گفتند دختر یک ورق و یک روچکه بیار. وقتی که میگه ورق و روچکه آورد چونی چیزا را نویست. من از کتاب گرفتمش. پسری عزیزم جیگربندی من، ببینید مادر گرچی نگاش میکنم با چی آواز با بچه نامردش صحبت دارد. پسری عزیزم جیگربندی من، سالهای زیاد است که راهی تو را میپایم، یک بار خبر نگرفتی، لیکن من تو را دوست میدارم. بچه من تو را نفس نبینم. چقدر سالها شد ندیدی
آمدی تو را یاد کردم و خواستم که تابوتی مرا خودت برداری، لیکن افسوس که به این چیز میسر نمیشوی و به آرزوم هم نمیرسم که تو بیایی، یعنی چیکار کنی؟ تابوتی من برداری و در انشاءالله جنازه من اشتراک کنی. من میمیرم. من برای تو یک حکایه می‌نویسم. این سبب چشم کوری من بچه چون 2 ساله بودی، وقتی که بالای بام برمدی از بالای بام زدی چشمت کور شد. وقتی که طبیبان دعوت کردن، طبیبان گفتن برای این چشم سالم در کار است، کسی به تو چشم نداد، لیکن من چشمک و دادم بچم که تی دنیای روشن دیدی. نمیدونی بچم این باعث کوری من همون چشمی من در ته است. حضور که بچه جان خیر و خوش می نویسد و با اون زنی که او به عیب نداشت که من نمیدانست این مادری وی است، میگه بعضا دختر داد و گفت اگر بچم علاجش باشد همین مکتوب بیاید بخوند. وقتی که قسم شب بود میگه بچه آمد، همسرش بگید یک کمپیر کور آمد، به فکر و یک گدا بود، تلبنده بود، با همون کلمش تکرار کرد، یک ورق و کاغذ گفت دادمش، مکتوب نویس داد اگر وقتت باشد بخون. بچه در کرد که همون مادری کور، کمپیر کور مادرش است. ناعلاج میگه کاغذها را گرفت و همین مکتوب خوند. افسوس خورد، پشیمان شد، لیکن سای فایدهش نیست. شاعرها چه نمیگن؟ زنده بودم نه آمدی، اکنون نیاد در کار نیست. بیچاره مادر زنده و زال است، پول گفتم، دار نگفتم، بکس گفتم، زنا گفتم. یه رو در شهری روز نگردی مادر بیچاره 80 ساله 70 ساله منتظری راهی دروازه توست نامرد. چندین نامرد آمد امروز به این کمپیرکا به این موی سفیدا هم صحبت نشون. زنده بودم نه آمدی، اکنون نیاد در کار نیست، جسمی به جانم دیگر بردیدنی تو زار نیست. اگه بیان نبی جسمی به جان من، ولی با بعدش احمد تلفن میکنه دانا جان 1 ساعت 2 ساعت دیگه بدارش، من بلیط گرفتم میروم. چی در کار؟ محل گشتن نمی آید دوباره، صدها زری سری خون بسنگی خاره. اگه صدها سرات بزن دیگر مادر زنده نمی شود، دیگر مادر نمی آید، دیگر آمدن نیست، یک آمدن یک رفتن است. عزیزی من منتظری تو بودم، سالها دارم درایی از درم، 100 دریغ نآمدی، امروز نیاد در کار نیست. سالهای دراز منتظر بودم، می پایستم راحته که بچه که یک بارک می اومداشم، یک دیداشم می دیداشم، قامت زیباشم می دیداشم، ناومدی در کار نیست. والله میگم قسم که یک مادر بچهش در روز بود، بسیار جان به حق تسلیم نکرد. وقتی که من یک زیارت رفتم گفتن حضرت یک رای فرزند یک نار بازی کنه، هفته ها از جان میکشد، یکی بچهش نامرد نمی آید. باور میکنیم والله که دروغ باشدم، رالی خدا خواهد انشاءالله فرزندش بازی کردم. گفتم مادر جان من آمدم کنارم گرفته باشی، من بچه نشم. یک تبسم کردم، جانم به حق تسلیم داد. والله که دروغ نیست. بینن مادرات تو چه انتظاری، هر یک لحظه دقیقه ما شما است. شاعر چی میگه؟ حیفی فرزند که به ناموس و به آر شود، وقتی پیری پدر و مادری او خار شود. حیفی همون فرزند که پدر مادر در پیری خار شود، محتاج خدمتی این ناکس شود، این نامرد شود که امروز پول دنیا گفتن بیچاره پدرش خبر نمیگیرد، دنیا گفتن مادرش، این از سرت میمونه خدا خواهد انشاءالله. بعد میآید اینجاندن من بوز میکشم، کتاز میکشم، بلا میکشم، من آبرو میکنم، صدقه آبرو شود کنم.
در حیاتی نکردیم میگه شادم، بعد از مردن چی لازم داد و فریادم و چی لازم داد و فریادات. این خلط زدن تو این پریدنات چی سود ندارد عزیزی من. وقتی پیری پدر و مادر خوار شود، پدر از خدمتی فرزند نباشد راضی، بر دو عالم با غم و غوسه گرفتار شود. اگر پدر مادر از شما ناراضی شد، این نمازتم قبول نیست، طاعت عبادتم خیرتم حجتم هیچی قبول نیست. چون که قبول شدن با واسطه چی است؟ دعای پدر مادر است. چون که پیامبر اسلام گفتن که رضا الله فی رضای والدین و غضب الله فی غضب والدین. راضی خدا در راضی پدر مادر است و غضب خدا در غضب پدر مادر است. کاری بکن که الله سبحانه و تعالی ان شاء الله خدا خواهد چی؟ به غضبش گرفتار نشه. خدا قدیم از تو پول نمیپرسد، ما نمیپرسد، دنیا نمیپرسد، یک سخنی خوب نمیپرسد. یک بار رفته خدا خواهد مادر جان شیری گو سرش در آسمون میرسه، با تو نمیتید، با در چون تکات پول میتخد. بچه تو از دادر زیادی کرندم، ما بچم میدونم قدر حیات زندگی پسته، همیشه آرزو میکنم، همیشه غمی تو را میخورم. لیکن ما غمی که میخوریم؟ غمی زن میخوریم، غمی که میخوریم بچه ما میخوریم، غمی که میخوریم دختر ما میخوریم. این همیشه حیات بده است، من با بچم، بچم با بچهش. لیکن حیات نبرا خدا خواهد که آنچه کردی با پدر و مادر آن را بینی از پسر، از بچه کود میگیری خدا خواهد انشاءالله. این از خدا بترس انشاءالله خدا خواهد. دویم کاری که انشاءالله ما شما را پگم در یعنی قبر روشانی میشد، در قبر لمچه پنسر میشد، در قبر هوا پیدا میشد و در قبر دروازه جنت کشاده میشد برای کسانی که عمری خودش میگن که یعنی در راه معصیت صرف نکند. عزیزان من، جوانای عزیز، عیناً امروز شما بیرق بردار اسلام هستین. اینا شما جوانان امروز چی مسجدهای ما را بیشتر انشاءالله خدا خواهد جوانا چی هسته شما خدا خواهد انشاءالله میگه کاری که گناه نکن، زنا نکن، عرق نکن، دزدی نکن، قمار بازی نکن، حیات تا جوانی مرگ نکن. من این سخن چند بار با تکرار میکنم. من با خدا خواهد انشاءالله مجام بودم، در 96 وفات کردم. وقتی که همون بابا را من سوال میکردم که این عمری دراز از چی یافتی؟ میگفتن زنا نکردم. چون که عمری آدم کوته میکردگی زنا هست، حیات تا برباد میدادگی، دنیا تا میسوندگی، ماشین لنکروز تا چپا میکردگی، بچه نوزنینت میمردگی، زن تا بلا میزدگی، مالت میمردگی، خانت نیست و نابود میشدگی. همین زنای حرام هست. از این هزار که خداوند 100 سال عمرت میتید. همین بابا میگفت عرق خوردم، داملا جان میگفت راستوری عرق خوردم، میخوردم عرق، لیکن زنا نکردم. یگان دختری زنی مردم در چشم الله نکردم. وقتی که 41-45 ساله بود میگفتم در اینجا رئیسای بدبخت بیچاره شوهرش در جنگ بود تجاوز میکرد، همش جوانی مرشی میگفتن داملا جان، یاش همش مرد بوده، بلا زدش. هم چیز خدا خواهد انشاءالله جوانی تا از دست نده. در جوانی خدا خواهد طاعت عبادت کردگی. گفتی شاید بکش مال عبادت در جوانی، بطاعت کوش کی چندان بیتوانی، بپیری قامتی طاعت نمونه و یا قابیست را فرصت نمونه. ای عزیزی من، فقط پیر میشوی رای مسجد گم میکنی. بعد پوشه امام من پیری که آره سوال میتین که برای چی مسجد میگه بچم دالی نیستم، بچم چشمام خیرسته، بچم ره گشته، بچم پیش آمدم، منو تو هم همچنان نشه. عزیزی من خدا خواهد امروز این لحظه ها را غنیمت دون در جوانی میمونتا مستحکم کردگی. در جوانی پولدار شو، در جوانی خانه زیبا کن، در جوانی عبادت از دست نتی. پیغمبر حدیث است کسی که در جوانیش طاعت عبادت میکنه مبادا پیر شود و طاعت عبادت کردن نتوند، همون جوانی طاعت عبادت داده میشود. من برای شما شانس، من برای شما خدا خواهد انشاءالله چی مهر الهی خدا خواهد انشاءالله نکن. جوانی عزیز خدا خواهد انشاءالله جوانی تا بغم موسه گرفتار نکن، جوانی تا جوانی مرد نکن خدا خواهد انشاءالله.
از این زنا، از این عرقخوری، از این قمار و از این پرستش فایدهش نیست، هیچی فایدهش نیست. مهنتی حراج خدا خواهد شد. عرقی میگم که ریز اون عرق تا یعنی خدا خواهد انشاءالله پول یا مال یا دنیا را خدا خواهد انشاءالله البته چی میشوی سربلند انشاءالله خدا خواهد چی میشوی انشاءالله یعنی این دنیا نم او دنیا سعادت نم. امروز پولدارا را به مرده کرده گشت ساده برای چی؟ ده زحمت نیست. کسانی که نماز خون است با خدا خواهد همه صاحبی حرمتی زده است. همون رسی هم را جوانی نماز خون باشی خدا خواهد اینشا به درجه عالی قبول نکنه. تحتا میپرسد میگه تی پیایوشی می ویروشی تو خدا پرست یا ارکشی یا ارکش تو پشور میگه درکار نیستی تو من نمیگه خیلی درکار نیست تو باید کار که یا من پولی هم میگه ارکشی که قبول میکنه دوست چی قبول میکنه زیناگر و احمق که قبول میکنه اما من قبولش نمیکنم. کدام روز هم یک به آوردن یک پیانه میگن که دومه همه کار نگیرش اون سرکه کار میشه نمیگیرمش من اینا اون چسکاوی بود میگن این کار این کارخونه نیست این کارخونه الهیه این چون خدا خواهد من پیسه نیست من پیسه بید من کارش بدیم آیا این وجودش عرب نمیگرده در کار برای پید من پیش کرد هیچ کس کدام کارخونه احمق نمیخواهد طوری می؟ برای احمق نشدن خدا شناختن در کار برای گناه نکردم الله فرماشه کردم در کار. گفتی جامی میگه که در جوانی سعی کن گر می خلل خواهی عمل میوه به نقصان بود از باقی بری نوبر است. می میوه امروز زندالی سرخش تو میگیری چی میگیریش ای در اختایی که نوبر ای خدا خواهد 20 سال و 30 سال از میوهاش خدا خواهد لذت میبری وقتی پیرشی میبریش تا هم پیشی چه بعد نه عبادت نه زورت میرزد نه طاعت نه رگشتن در دیگر بعد افسوس میخیری که کاش که اکن خدا نه یک بار دیگر جوان میکری و حافظ قرآن نشیدم یک بار جوان میکری و از کودکیم قرآن خوان نشیدم امروز وقت هست امروز شانس هست بکن امروز هم کردگی خدا خواهد بعد پگه پشیمون نشه پشیمانی رو سود ندارد. یکی سیمی خدا خواهد با چراغی گور چی بدست سیله رحم یعنی خیش و تباری را از دست نتی عزیزی من خیش و تباری را اکا و دادری اپا و خوری اما و خاله و تاغا و جیان خیش و تباری را سیله رحم ندراید. حتی پیغمبر کسی که خاکی عمرش سر ندراید سیله رحمش نبرد یعنی دائم تاغاش خبر گیرد دائم اما و خالش خدا خواهد در 15 روز در 10 روز یک بار عزیزی من خدا خواهد برای که یک تبتو که خاله است رای گوشید باید که سرش با آسمون میرسد. ابو هریره حدیثی متفق علیه و عن ابی هریره عنه قال ان النبی صلی الله علیه و من کان یؤمن بالله و الیوم الاخر فلیکرم ضیفه. پیغمبر کسی که ایمانی به خدا داره که الله ربی من ایگوه و ایمان به روز قیامت داره که پیام خیزو پیش الله نه جواب میتیم گوه مهمان شهر مکه نفتن همین مهمان اومد جون تبته برای چه اهل شارزمین هم مهمان نواز میگن چون که اهل شارزمین هم در دوره های شوروی مدرسه داشت در دوره های شوروی مسجد داشت تمام تراتاری همجا اومده عبادت میکنن علماها داشت امروز زمان جمعه ما شما که عملی که افقاد کردن میاره همین باقی مونده همون باباهای اجدادای ما شما که از دور و نزدیک مهمان میومدن افقاد کردن میاردن میسنیان خوردن دعا کردن در حق خلق میرفتن همین مهمان اومد جان تبت خدا کرد انشاءالله چی داری؟ چون که مهمان اول میگن نپرس اول افقاد غازیدش کن با میگه دیم کسی که ایمانی به خدا دارد خیش و تباری رشتش نبرد اگر خدا نباری که نکنی بر خودت از زن امت زن خدا خواهد تاقات کسی رفته بیار میکن گفتار میکن عمرت کوتاه نشود یا نبرد. سیوم کسی که ایمانی به خدا به روز قیامت داره میگن خوبی را گردن یا که سکوت کنه سکوت بیشتر اختیار که خدا کرد انشاءالله. من حدیث قدسی از در باره از عایشه صدیقه روایت میکنه این حدیث قدسی متفق علیه است. ببین رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند الله جل جلاله گفته است که من الله هستم و من رحمان هستم آفریدم رحم را و پیوست نمودم به آن نام از نامهایم را شخص پیوست به آن من هم پیوست به او میکنم. حدیث قدسی بینید یک نام خدا چی است؟ رحیم است مهربان است.
کسی که میگه من همین نام گذاشتم در بین مردم، کسی که همین نامی مهربانی من کتی خیش و تبارش کتی خداخواه رفت و بیا میکند، البته انشاءالله منم با وی چی میکنم پیوستگی دارم، منم وی بندم میدم انشاءالله خداخواه. کسی که بنده خدا شدی، خدا من نظری رحمت نگاه کرد، سعادت دو دنیا انشاءالله خداخواه در پیش است. و یکی دیگرش یعنی کبر و منمنی نکند. عزیزانی من، این اسلام عزیزم کبر، منمنی، فخر کردن با پول و مال و چیز و چارا و ماشین و خانه و در و لباس زیبا کتی. بعضی حتی کمبغل ها روایت دارن میگه بعضی زنهایی که کمتر همین خداخواه شوهاشو دارنده است، یک سپشکه خریدهش و سپشکه خدا میدنه 1 میلیون میستر نه، با هم میگه سپشکه زدگی است، میگه چلا زدگی، میگه ما پسنم نمیکنه، حتی که نمیبینه است. امروز چنان فخر شده است. این افتریتت نیستید، این سپشکه در سرت میمونه. آدمگری یه دست نت زن تا بگو خدا خواهد کم بغل دید در تا وقت چاپ یکم باید نکنم، چون که خداوند با همراه کم بغل های. پیغمبر نازنین صلی الله علیه و سلم من ادعا حب النبی ولو کره الفقراء والمساکین فدعواه کذب. کسی که دعوا کنه که من امتی محمد میشوم، کم بغل و بیچاره و گم که یتیم و صغیر و بعد میبیند وای انشاءالله دعواش دروغ است، وای امتی محمد نیست. گفته ایگه پس از زانی من رست امت چه خدا خواهد شد، فخر نک خدا خواهد، یعنی فخر جاش نیست خدا خواهد انشاءالله. گفته شاید اصلت از قطرم منی، لایقی تو نیست منی، از رهی بال شده ای کبر و منی ها چی کنی. ای انسان یه خط ساعتی که تایید جور بدی من جرال مجرال بالینی فکیفا تکبرو. میگه انسان تو عدد رای نجاست نبومدگی بومدی، از پیشگاهی مادرت، از پیشگاهی بالی پدرت اومدی، با چی نکردی کبر بکنی؟ اصل تا بگو سواد این تایید آمده. اصلا دست یک قطره منی، از یک قطره منی با حذر میکنی، آوازه میکنی، بلا و بدتر میکنی. از خدا انسان که رگو چی فکر میکنی؟ باور که خاک شو درجه عالی میشود. خاک شو خدا خواهد انشاءالله. پیغمبر خاک بود، پیغمبر اسلام خاکی کوچه بود، همه برابر بود، چی شاه بود چی گدا بود، همه را یک جا قبول میکرد، به همه یک جایه بود. محمد صلی الله علیه و سلم شد. خدا محبتش در دل هر یکی ما شما گذاشت. وقتی که ما نام محمد میگیریم دل مو گم میزند. اگر این روز محمد زنده میبود کدام حالت میدیدیم ما امتای رسوا، امتای گناهگار، امتای پرگناه، امتای شرمنده، کدام موقعی روی محمد میدیدیم. یکی محمد غمی منو ترخورد، فقط امتی گفت جانا به حق تسلیم کرد. وقت هم شده از عزیزانی من انشاءالله 4 تا دیگه شفاگر نمورید. خدا خواهد انشاءالله جمعه دیگه و شما عزیزان هم صحبت میشین. برای خدا خواهد آن 3 عملی که در بالا ذکر کردیم عزیزانی من البته انشاءالله عمل کردن حرکت کنید. خدا خواهد انشاءالله آدمای عادی شین، خلق بیچاره که یک جای زندگی کنین باور که درجات عالی میشود انشاءالله. خدا خواهد خدا درجات هم میبردارد، عمرتم رزقتم خدا خواهد انشاءالله. چون کسی که خدمت خدا خدمت قوم و جمعیت میکند خار نمیشود انشاءالله. خدا خواهد پیامبر اسلام که 2 خصلت است که از وی خوبتر در دنیا نیست، ان نؤمن بالله و نفع للمسلمین، ایمان آوردن به خدا و فایده رسانیدن به مردم. و 2 خصلت است که از وی بدتر پستر خصلت نیست، یعنی ایمان نوردن به خدا و انشاءالله خدا خواهد یعنی چی؟ دیگمش به خلق انشاءالله خدا خواهد معامله نکردن. از این پستیس نیست عزیزانیم. برای همیشه آدمگری ما نکیم، ای دست آدمیم، آدم زادیم، آدم شدیم، آدم مریم انشاءالله. خدا خواهد انشاءالله. گفتی شاعر آخر زندگانی مردن است، آب روی نزد مولا بردن است. آخر هم ما میمریم، اثرها آدم ها یاد میکنن، اثرها آدم ها
نامای ما شما را در زبانش باشه عزیزان من. برای این کار کردن انسانش در کار، عقل در کار، رفتار و گفتار و شیرین در کار. خداوند اینجا صحبت به پایان میرسانیم. عزیزان من شما شاهد هستین الحمدلله روز به روز مسجد ما رنگ دیگر میگیرد الحمدلله. دیروز یک گروه انشاءالله استاها رفتن و امروز خداوند یک گروه با 8 دیگر استا اومد الحمدلله. یعنی تایی خداوند انشاءالله پرور سنگ مرمرش میزنن انشاءالله. 3 استاها خداوند پدور هم امروز استای شیار زمین کار دارن الحمدلله خداوند. بعد دیگه ما این جدا برای 2 ماه انشاءالله خداوند وقتمون برای مسجد شدن. فقط از شما التماس خداوند انشاءالله چیکار کنین قدر امکان انشاءالله خداوند یاردم کنین. امروز محتاج پلاستیک کنین پگه بود شود در کار نیست پلیش ما بعد پگه من که چیز میدادم داملا این کار میکردم. امروز 8 دروازه جنت شده است. این مسجد ما 8 دروازه جنت داره. کدام چی اختیار کنی کدام کنجش خداوند آباد کنی همون جنت است. سبحان الله. پل تا دریق ندار خداوند انشاءالله. این پلا تو رو مونده میرود. بعد این مسجد بچی دگر بعد میگوی شکی هم جشن نکردم منو می احترام میکردم منو می اپام میکردم لیکن منو می خودم یادآوری میکردم که این خداوند تقریبا 1000 سالها خدمت میکند. این مسجد 1000 سال در حقیقت ختم رفتن میگیرد. در عالم برزخی قبل کسی که تحت مسجد میخواد اونجا آباد کنندهاش ثوابش میرسه. 1 سوم باشه به تیم خداوند. این 1 سوم هم جنس 1000 تا باشه از 1 میلیون میشه. این مود پلیس سوی رو برد در نزد شما خیلی هیچی نیست. نه یک خرما باشه میگه به تو تیم رو نگاه فرسته یک خرما به تو میگه همین خرما تو مالا عادلش میگه گلتی با دستی خود خرمایی تر میگه بعدی تو دی هم خیرباری زد یک تا خرما خودت نامه عملت نمی نیسن بعدی سری تو خدا خود یک پشکه $1 به پرتی